تو رو خدا برای چی آفریده جز برای خودش؟ عقل تو اینو میگه؟ هدف دیگه برای تو ارزش رو داره؟ هر انسانی تو هر فرهنگ در حدود سن بلوغ به این میرسه من چرا آفریده شدم. میخواد هدف تعیین کنه. من چرا آفریده شدم؟ سرش رو شلوغ میکنه با هیجانات کاذب، با مشغولیت ها، با بازی. هدف زندگی ما چیه؟ ملاقات خدا. این هدف طبیعی ماست. 70 مرتبه حدوداً خداوند متعال به این موضوع اشاره میکنه. یا میفرماد الیه راجعون، یا میفرماد الیه المصیر. جوونه میاد سوال میکنه ما مدتی تو بهشت زندگی کنیم مثلا 1 میلیارد سال، بعد یه حوصله‌مون سر نمیره حاج آقا، چقدر شیرجه بزنیم تو نهر و با اوری و قوری و اینا. و درست میگه، راست میگه. این خودش متوجه نیست، داره مقدمات عارفانه ترین پاسخها رو برای خودش فراهم میکنه. تو رو خدا برای چی آفریده جز برای خودش؟ عقل تو اینو میگه؟ هدف دیگه برای تو ارزش رو داره؟ میگم جوونا اومده میگه بهشت حوصله‌مون سر بره بعد چیکار کنیم؟ بعد بهش گفتم که راست میگی، بهشت حوصله آدم سر میره. تو اگه ببرنت مثلا یه جای خوبی، یه هتلی بهت بدن، تو هتل حوصله‌ات سر میره یا نه؟ سر میره. هتل یه محل استراحته، هر هتل شیکی هم که باشه. وصال محبوب، حالا یا زیارته یا ماه عسل رفتی، اونه که هتل رو تازه برات شیرین میکنه. بهشت هتل وصال پروردگار، بهشت هتل وصال پروردگار. اون موجب میشه آدم حوصلش سر نره از حوری و قوری و نهر و لبن. ما میتونیم این ملاقات رو سطحش رو تعیین کنیم. ما میتونیم این ملاقات رو کیفیتش رو افزایش بدیم. ما میتونیم این ملاقات رو در بهترین شرایط انجام بدیم. ما میتونیم مشتاق این ملاقات بشیم. میفرماد من ذکر الله ولم یشتاق الی لقائه لقد استهزأ بنفسه. کسی به ذکر خدا بپردازه، این هدف رو یادش بیفته، مشتاقش نشه، خودشو مسخره کرده. من خیلی رفیق باشم باهاش میگم مسخره جمع کن با این نمازت. چون رفیق تو رفاقت یه آدم راحت میتونه صحبت کنه، بالا منبر نمیتونه اینا رو بگه. تو فکر کنی به این هدف میرسی، تو فکر کنی به این هدف عاشق خواهی شد، تو به یاد این هدف باشی مشتاقش میشی. بعد گفتم نمیخوای که سوال کنی آدم از خدا حوصله‌اش سر رفت چی؟ طبیعتا اگه این سوال به ذهنت رسید کمی به خودت بخند. خدا تموم میشه، خدا رو یه بار بشناسی دیگه حرفی برای گفتن نداره برات. بعد از میلیاردها سال یه بار دیگه که بری ملاقات خدا میگی اصلا من تا حالا خدا رو ندیده بودم، اصلا نمیشناختم. میلیاردها سال از بهشت تو گذشته و تا ابد ادامه داره. خدا بی‌نهایته یعنی این. بی‌نهایته نه یعنی بی‌نهایت بزرگ، فقط بی‌نهایت لذت بخشه، بی‌نهایت برای انسان حرف تازه داره، بی‌نهایت انس، بی‌نهایت عشق، بی‌نهایت محبت. نمیتونه جز این باشه. جز این باشه من راضی نمیشم. من راضی نمیشم به این خدا. انی لا احب الافلین. من غروب کننده دوست ندارم. اینو ابراهیم خلیل الرحمن به من یاد داد. گفت تو هم بگو انی لا احب الافلین. هدفی رو انتخاب کن که غروب نکنه. تو رو خدا برای چی آفریده جز برای خودش؟ عقل تو اینو میگه؟ هدف دیگه برای تو ارزش رو داره؟